ما توی پرونده هامون خیلی سراغ هلند نمیریم چون همه هلند رو به عنوان یکی از امن‌ترین کشورهای دنیا میشناسن. نرخ جنایات خشونت آمیز در هلند به قدری پایینه که اتفاق افتادن قتل توی کیس امروز همه مردم رو شوکه میکنه. پرونده امروز توی یکی از شهرهای کوچیک در هلند اتفاق میفته. شهری به نام سوئست یا سوست با جمعیت 47,000 نفر. اما قبل از اینکه بریم ادامه داستان رو تعریف کنیم یادتون باشه همین الان لایک باتن رو بزنید چون ممکنه لابلای داستان فراموش کنید. یکم از این شهر بیشتر براتون بگم تا با حال و هوای پرونده هم بیشتر آشنا شید. یک شهر خیلی قدیمی سوست پر از جاذبه‌های تاریخی و البته طبیعی بسیار زیبا. توی قرون وسطا به عنوان مرکز تجاری اصلی بود. معماری شهر مقداری قدیمیه. شما داخل شهر کلی کلیسای قدیمی و یا حتی آسیاب بادی می‌بینید. مردم بسیار شادی داره. سالیانه کلی فستیوال‌های مختلف توی شهر برگزار می‌کنن و مردمش از اینان که هیچ فرصتی رو برای شادی و رقص از دست نمیدن. شهر پر از جنگل‌ها و مناظر طبیعی نفسگیر. وقتی داشتم کرایم ریت این شهر رو بررسی می‌کردم دیدم کرایم ریت خیلی پایینی هم داره. اما توی این شهر آروم و زیبا یک اتفاق وحشتناکی میفته که زندگی یک خانواده رو برای همیشه تغییر میده. بریم سراغ یکی از شخصیت‌های اصلی امروز، ان فیبر، یک زنی 25 ساله که به دوچرخه سواری خیلی علاقه داشت. روز جمعه سال 2017 مثل خیلی از روزهای دیگه تصمیم میگیره بره برای دوچرخه سواری. گفتیم این شهر خیلی مناظر طبیعی قشنگی داشت و ورزش، دویدن، دوچرخه سواری بخشی از فرهنگ مردم بود. ان عادت داشت توی یک منطقه خاص بره دوچرخه سواری کنه. اون منطقه جنگلی بود. کلاً اون مناطق خیلی امن بودن چون اغلب به عنوان محل تمرین نیروهای مسلح در هلند ازشون استفاده میشد. بعد از ظهر بود، هوا خیلی دلچسب بود و جون میداد برای یه دوچرخه سواری حسابی. من با خانواده‌اش زندگی میکرد. تنها نبود، زندگی مجردی نداشت و اون روز هم مثل خیلی از روزهای دیگه از خانواده‌اش خداحافظی میکنه، بهشون میگه من دارم میرم برای دوچرخه سواری و تا قبل از شام برمیگردم. با لبخند در خونه رو میبنده و خونه رو ترک میکنه. عادت داشت که خیلی از روزها در طول هفته ظهر، بعد از ظهر اگر که هوا مناسب بود، آفتاب شدید یا سرمای شدید نبود، بره برای دوچرخه سواری و تا قبل از شام بیاد خونه چون عادت داشتن خانوادگی همیشه شام رو دور هم بخورن. اما هیچ کس خبر نداشت این دوچرخه سواری اون روز قرار تبدیل بشه به یکی از بدترین خاطرات این خانواده. هیچ کس نمیدونست این آخرین باریه که داره لبخند ان رو میبینه. میخوایم بریم تا با ان بیشتر آشنا شیم. ان توی هلند به دنیا اومده بود. متولد 13 دیسمبر 1992 بود. پدر و مادرش ویم فیبر و الزون هیچویک بودن. ان دوران کودکیش خیلی جالب بود. از این کودک‌های بسیار کنجکاو بود. از این کودک‌هایی که دلش می‌خواست همه چیز رو کشف کنه توی محیط اطرافش. کلی سوال داشت که همیشه از مادر و پدر یا اطرافیانش بپرسه. هیچ وقت سوالاش تموم نمی‌شد. مشتاق بود تا بتونه دنیای اطرافش رو هر روز بیشتر و بیشتر بشناسه، کشف کنه و درک کنه. وقتی به دوران مدرسه نزدیک میشه همه چیز براش خیلی عالی پیش میره. همین که خیلی دختر زرنگی بود و نمره‌های عالی کسب میکرد، همین که خودش خیلی به درس خوندن علاقه داشت. از این کودکایی بود که هر روز صبح با ذوق و شوق حاضر میشد تا بره مدرسه. مادر و پدرش میگن ان یه بچه به معنای واقعی بی‌نظیر بود. توی هر بخشی از زندگیش قدم میذاشت پیشرفت میکرد. همیشه پر از انرژی بود، پر از لبخند بود.
ان خیلی هم به هنر علاقه داشت. هر زمان که فرصت پیدا می‌کرد و حوصله داشت میشست به طراحی کردن. خانواده حمایتگر نقش مهمی توی شکلگیری زندگی ان داشتن. اونا فرصش نمی‌کردن که تو باید مثلا توی مدرسه یا دانشگاه پزشکی بخونی، مهندس بشی، فلان درس رو بخونی، وکالت بخونی یا سراغ یک شغل خاصی بری. بهش اجازه میدادن با ابعاد مختلف زندگی و علاقه‌هاش آشنا بشه، ابعاد مختلف خودش رو کشف کنه و بره سراغ علاقش، حالا هر چیزی که میخواد باشه، حتی اگر مربوط به هنره. وقتی ان دوران تحصیل توی مدرسه‌ش رو تموم میکنه، خانواده‌اش بهش کمک میکنن تا بره دنبال علاقه همیشگیش که گفتیم هنر بود، تا آینده‌ای رو برای خودش بسازه که همیشه بهش علاقه داشت، همیشه آرزوشو داشت، آینده‌ای مرتبط با هنر. میتونه به سرعت توی یک شرکتی که مرتبط بود با هنر شغل پیدا کنه و خب چی از این بهتر، علاقه شدید خودش به هنر، شغلی هم که داشت مربوط به هنر بود، هم شغلش رو دوست داشت، هم بابتش پول میگرفت، هم میتونست توی هنر پیشرفت کنه. خیلی هم با استعداد بود. از این کرکترهایی داشتش که عادت داشت همه کاری رو همزمان با هم انجام بده. چند تا کار رو مولتی تاسک بود انجام میداد و همه رو هم با بهترین ریزالت تحویل میداد. همین میشه که به سرعت توی اون شرکت بعد از چند ماه ورودش پروموت میشه و میتونه به سمت‌های بالاتری دست پیدا کنه. الان داره به عنوان مدیر یکی از بخش‌های اون شرکت کار میکنه و خب کار کردن به عنوان مدیر توی یک بخش هنری، توی یک شرکت خیلی مطرح، خیلی عالیه دیگه. اما به معنای به وجود اومدن کلی مسئولیت هم هست. ان تقریبا هر روز مشغول به کار بود و برای اینکه بتونه گاهی از این زندگی و برنامه‌های شلوغ دور شه، ذهنش رو خالی کنه، رو میاره به دوچرخه سواری. همینجوری میتونست چندین دقیقه از شلوغی و هیاهوی کار و زندگی دور شه، هم ورزش کنه و هم شهر رو بگرده. ان از این اخلاقایی داشت که خیلی خوشش میومد بره جاهای مختلف شهر رو خودش کشف کنه. دوباره برگردیم به اون روزی که ان میبینه هوا خیلی عالیه، جون میده برای دوچرخه سواری، از خانواده‌اش خداحافظی میکنه، خونه رو ترک میکنه و بهشون گفته بود که من تا قبل از شام میرسم خونه، مثل صدها بار دیگه ای که این کار رو کرده بود. اون روز توی اون شهر هوا واقعا عالی بود، نه سرمای زیادی داشت نه گرمای شدیدی داشت. اگر که شما عاشق پیاده روی، قدم زدن یا دوچرخه سواری بودید، واقعا از اون هوا لذت می‌بردید و نمیتونستید پیاده روی توی اون هوا رو، ورزش توی اون هوا رو از دست بدید. من تصمیم میگیره بره به یک مسیری که همیشه دوست داشت اونجا رو ببینه و کشف کنه. این مسیر یکم گلی و خاکی بود، اما بعدش میرسید به یک روستای کوچیکی که چند تا مغازه و رستوران و یک مدرسه توی اون روستا مانند بود. متاسفانه آب و هوا ثابت نمیمونه. دور و بر ساعت 6:30 بعد از ظهر ابرها میان توی آسمون و کم کم بارون شروع میشه. این بارون هی شدت میگیره و الان تبدیل شده بود به این بارونای خیلی زیاد. ان رسیده بود به یک بخش جنگلی و میبینه با این آب و هوای بارونی، با این بارون شدید نمیتونه واقعا دوچرخه سواری کنه. تصمیم میگیره یه جا وایسه، زیر صخره‌ای جایی پناه بگیره تا کمتر خیس شه. بعد که میزان بارون کم شد به دوچرخه سواریش ادامه بده. همینطوری که وایساده بود یه سلفی از خودش میگیره و در حالی که خیلی خیس شده توی این سلفی، یه ذره هم صورتش ناراحته، برای دوست پسرش نیتن این سلفی رو ارسال میکنه. زیر این سلفی براش مینویسه بارون خیلی شدید شده، منم خیلی خیس شدم، اینجا وایسادم تا بارون کم شه و بتونم باز به دوچرخه سواریم ادامه بدم. متن ساعت 6:50 ارسال میشه و این آخرین باری بود که کسی از ان خبری شنید. از اون طرف خانواده ان با خیالی کاملا راحت داشتن تدارکات شام رو میدیدن، داشتن کارهای روزمرهشون رو میکردن. الان دیگه نزدیک اومدن ان بود، میز شام رو داشتن میچیدن تا ان بیاد و با هم شام رو بخورن. ساعت میشه 8 و هنوز خبری از ان نشده. خب یک مقداری عجیب بود، یک کوچولو دلشون شور میزنه، چون که ان خیلی آن تایم بود و همونطوری که قبلتر هم اشاره کردم اصلا عادت نداشت دیر کنه. اصلا از این دخترهایی نبودش که خانواده‌اش رو نگران کنه. اما در نهایت پیش خودشون میگن که شاید
دلیلی داره این دیر کردنش، شاید راه طولانی تری رفته و الان خب بذاره بیشتر طول میکشه تا برگرده. با این فکر یک چند دقیقه دیگه هم فرصت میدن، با ان تماس نمیگیرن تا اینکه بعد از چند دقیقه هوا الان دیگه یک مقدار تاریک شده و ان هیچ وقت عادت نداشت توی تاریکی دوچرخه سواری کنه. ان همیشه تا قبل از تاریکی خونه بود. اما اینجا بازم خانواده‌اش میگن حتما دوستی کسی رو دیده و با اون آدم یا گروهی از دوستا و آدم‌ها مشغوله، سرش گرمه، چون ان خیلی دختر اجتماعی بود، از اینایی بود که هر جا میرفت به سرعت دوست پیدا میکرد و خیلی هم سریع باهاشون صمیمی میشد. دوباره یه ذره بیشتر صبر میکنن تا اینکه ساعت میشه 10 شب. دیگه واقعا خیلی دلشون شور میزد. نمیتونستن بیشتر از این تحمل کنن. چند بار با گوشی ان تماس میگیرن و هر بار تماسشون وصل میشد به وایس میل. وقتی میبینن نمیتونن با خود ان تلفنی صحبت کنن، با یکی از دوستای صمیمی ان تماس میگیرن به امید اینکه شاید این دوستش خبری از ان داشته باشه، مثلا گفت بدونه که آره امروز ان قرار بود فلان آدم رو ببینه و برای همین دیر کرده. با دوستش زنگ میزنن. این دوستش هم اتفاقا تو همون شرکتی کار میکرد که ان بودش و بهش میگن اینجوریه، ما از ان خبر نداریم، یعنی قرار بوده 2-3 ساعت پیش بیاد خونه، هنوز نیومده، تو میدونی برنامه هاش امروز چی بوده؟ و اون دوستش به خانواده ان میگه که نه، واقعیت آخرین باری که من از ان خبر داشتم دیروز بوده. خب اینجا خانواده ان ناامید میشن، میگن اگر که ان به صمیمیترین دوستش برنامه‌هاشو نگفته، قطعاً به بقیه دوستاش هم حرفی نزده. اما شاید به نیتن گفته باشه، به دوست پسرش. شاید نیتن بدونه کجاست یا اصلا شاید رفته پیش نیتن. با نیتن تماس میگیرن به امید اینکه نیتن وقتی گوشی رو برمیداره بگه که آره ان اینجاست یا من از ان خبر داشتم. نیتن تماس رو پاسخ میده و وقتی مادر ان ازش همون سوالها رو میپرسه، بهش میگه که تو از ان خبر داری، آیا پیشته؟ نیتن میگه نه پیش منه و نه اینکه من ازش خبر دارم. اصلا واقعیت قرار نبود امروز ما همو ببینیم یا پیش من بیاد. اتفاقا منم چند بار تو این چند ساعت اخیر بهش زنگ زدم، بهش پیام دادم، اما هیچ جوابی نداده. آخرین باری هم که باش در تماس بودم ساعت 6:50 بود. یه سلفی برای من فرستاد، گفت که توی بارون گیر کرده، اینجا وایساده منتظر تا بارون کم شه و بعدش بره ادامه دوچرخه سواریش. بعد از این پیام دیگه من هرچی براش پیام ارسال کردم پاسخی نداده. دیگه اینجا خانواده ان خیلی نگران شده بودن. انی که همیشه همه چیز رو به خانواده‌اش میگفت، همیشه اگر برنامه‌ای داشت خانواده‌اش رو مطلع میکرد، الان هیچ کس هیچ خبری ازش نداره، تماساش رو هم پاسخ نمیده. نه با دوستاشه نه پیش دوست پسرشه. دیگه خیلی دیر وقت شده بود و با نگرانی شب رو تا صبح میگذرونن. صبح که میشه سریع با همکاراش تماس میگیرن، با دونه دونه دوستای ان که میشناختن، اما هیچ کدوم از اونا خبری از ان نداشتن. پس دیگه اینجا خانواده ان معطل نمیکنن. صبح خیلی زود بود که با پلیس تماس میگیرن و گزارش مفقودی دخترشون رو میدن. پلیس میاد به لوکیشنشون، سوالهای ابتدایی رو میپرسه و متوجه میشه که این کیس یک کیس گم شدن ساده نیست، یعنی از این کیسایی نیستش که حالا ان رفته باشه جایی، سفری پیش دوستی و به زودی برگرده. به چند دلیل. ان بسیار خانواده خوبی داشت و گفتم شهرم کوچیک بود، یه جورایی همه همو میشناختن، میدونستن که این خانواده نرمالی ان، زندگی خوب و شادی دارن، هیچ مشکل شخصی بینشون نیست که مثلا پدر و مادر ان رو اذیت کنن یا خود ان دلش بخواد که دیگه باهاشون زندگی نکنه. با اینکه ان 25 ساله بود، با اینکه درآمد خیلی خوبی داشت و میتونست راحت به تنهایی زندگی کنه، اما انقدر مادر و پدرش رو دوست داشت که خونش رو جدا نکرده بود. خب پس اینجا نیروی پلیس با یک دختری روبرو هستن که هیچ دلیلی برای ترک خونه نداره، برای فرار کردن ناگهانی از خونه نداره. دایره دوستای خیلی بالایی هم داشتن. همچنین توی یک رابطه خیلی خوب با دوست پسرش بود. شغلی ثابت و پردرآمد داشت. هیچ نشونه‌ای در کیس ان وجود نداشت که بخواد به ما بگه ان فرار کرده، ان یهو گذشته رفته. به علاوه این که توی گذشتهش، توی دوران نوجوانی و حالا جوانتریش، اصلا سابقه دیر کردن یا فرار از خونه رو هم نداشت. پس نیروی پلیس میفهمه این گزارش مفقودی یک گزارش مفقودی
ساده نیست و باید این موضوع را خیلی جدی‌تر پیگیری کنن. همون روز صبح خیلی از دوستای ان، خیلی از همکاراش دور هم جمع میشن، تبدیل میشن به گروه‌های مختلف و میرن که مناطق خاص رو بگردن، مناطقی که فکر میکردن ممکنه از اینجاها ان رد شده باشه با دوچرخه، به امید اینکه بتونن ان رو پیدا کنن. پلیس هم به سرعت بهشون ملحق میشه. الان 2 روزه که گذشته، همه گروه شدن، دارن مناطق مختلف رو میگردن و متاسفانه حتی کوچیکترین نشونه‌ای پیدا نمی‌کنن که اونا رو به ان نزدیک کنه. روز سوم میشه، در حالی که همچنان هیچ اثری از این دختر نبود، پلیس تعداد نیروهای جستجو رو بیشتر میکنه. الان اومده 55 تا سرباز به این گروه جستجو اضافه کرده و همه آدم‌ها، همه نیروهای پلیس، سرباز، دوست‌ها، حتی مردم اون اهالی داوطلبانه، همه بسیج شدن تا بتونن ان رو پیدا کنن. چون الان جمعیت خیلی بیشتر شده، برای پیدا کردن ان مجدد گروه بندی میکنن، چند تا مپ درست میکنن. این مپ ها شامل راههای احتمالی بود که حدس میزدن ان با دوچرخه از این راه ها رفته. هر گروه شروع میکنن به گشتن توی مسیری که واسهشون مشخص شده. حتی توی یه سری از گروه ها سگ‌های جستجوگر میارن. نیروی پلیس یه کار دیگه میکنه، میاد اون سلفی که ان توی یک لوکیشنی بعد از ظهر وایساده بود و برای دوست پسرش گرفته بود فرستاده بود و بیشتر بررسی میکنه، به امید اینکه بتونه لوکیشن تقریبی ان رو بفهمه. یکم سخت بود، چون همونجوری که توی عکس میبینید پشت ان پر از بوته و درخت و فضای سبز. خب هر جایی میتونه این شکلی باشه. اما بعد از کمی بررسی و گذاشتن یه سری متخصص روی این پرونده که عکس رو بیان قشنگتر بررسی کنن، ببینن این نوع پوشش گیاهی کجا تو کدوم مناطق هست، میتونن لوکیشن تقریبی ان رو حدس بزنن. نزدیک اون لوکیشن یک مرکز روانی دولتی بود که یه قسمت غذاخوری عمومی هم داشت. احتمال میدن شاید ان رفته بوده اون نزدیکیا که هم خیس نشه، همین که بتونه از اون رستوران عمومیش استفاده کنه، اونجا یه غذای یه چیزی بخوره تا بارون کم بشه و حالا به ادامه دوچرخه سواریش برسه. حداقل آخرین لوکیشنی که بوده شاید اون منطقه بوده. 2 تا گروه درست میکنن. یه گروه با هلیکوپتر میرن تا اون منطقه رو از بالا نگاه کنن، به امید اینکه شاید دوچرخه ان رو ببینن یا خود ان رو ببینن که یه جا حالا توی جایی، صخره‌ای، سنگی، چیزی گیر کرده و به کمک نیاز داره. خب چنین چیزی خیلی احتمالش زیاد بود. وقتی که بارون شدید میشه، خیلی از ورزشکارا توی محیط‌های طبیعی ممکنه گیر کنن. یه گروه دیگه هم میرن تا اون بیمارستان روانی رو مورد بررسی قرار بدن، برن با مسئولهاش صحبت کنن، ببینن آیا توی رستوران عمومیش کسی ان رو دیده یا نه. اما متاسفانه هیچ کس توی اون رستوران نمیگه که آره ما ان رو دیدیم و منطقه کوچیکی بود، اونجوری نبودش که حالا در طول روز صدها نفر وارد اون رستوران شن. معمولا افرادی که از اون رستوران استفاده میکردن یا آدم‌هایی بودن که اومده بودن یکی از عزیزانشون رو توی اون بیمارستان روانی ملاقات کنن و یا تک و توک رهگذری که اونجا داشت رد میشد میومد. یعنی اگر ان با اون مشخصاتی که نیروهای پلیس به بیمارستان داده بودن واقعا توی اون بیمارستان اومده بود، میفهمیدن و میتونستن چهره ان رو به یاد داشته باشن. خب هیچ کس ان رو ندیده بود. از اون طرف اون هلیکوپتری هم که فرستاده بودن تا از بالا همه جا رو نگاه کنه، هیچ چیزی پیدا نمیکنه. نه آدمی میبینه که یه جا افتاده باشه، نه دوچرخه ان پیدا میشه. خب دوچرخه هم چیز کوچیکی نیست، به هر حال با هلیکوپتر نوتیسیبل و دیده میشه اگر که جایی افتاده باشه. نیروی پلیس تمام تلاششو کرده بود و کوچکترین نشونه ای از ان پیدا نشده بود. در نهایت به یه تئوری میرسن. میگن احتمال زیاد ان به خاطر آب و هوای خیلی بد و بارونی که اون روز وجود داشته، بر اثر یک حادثه، یک تصادف افتاده توی یه دره جایی و اون اطراف هم خب پر دره بود، احتمال خیلی غریبی نبود. اون روزی هم که ان گم شده بود، واقعا گزارش بارون خیلی شدید اعلام شده بود. توی چند هفته اخیر اون میزان بارون نیومده بود. درست همون روزی که نیروی پلیس
داشتن این تئوری رو مطرح میکردن و تو فکر این بودن که ان دزدیده نشده، احتمالاً یه جا گیر کرده یا حالا بر اساس یک حادثه بلای سرش اومده. یه آدمی توی یکی از اون گروه‌های جستجو یه کد پیدا میکنه. کدوم منطقه؟ همون اطراف اون مناطقی که اطراف اون بیمارستان روانی بود. این کت خیلی شبیه همون کت بارونی بود که ان میپوشید تا بره دوچرخه سواری. اما نمیتونستنم 100% مطمئن باشن که این کت انه، میتونست کت هر آدمی باشه چون نشونه خاصی نداشتش. اما به هر حال پیدا شدن این کت نشونه خوبی بود. پیدا شدن این کت داشت به نیروهای پلیس اینو میگفت که احتمالاً به محلی که ان بوده یا هست نزدیک شدن. پس تمام زومشون رو روی همون منطقه میذارن. 2 روز بعد تیم جستجوگر دوچرخه ان رو پیدا میکنن. روز بعدش یک کوله پشتی پیدا میکنن که باز احتمال خیلی زیاد این کوله پشتی متعلق به ان بود. مادر و پدرش میان کوله پشتی رو میبینن، لوازم داخلش رو میبینن و میگن آره ما فکر میکنیم این کوله پشتی متعلق به انه، اما باز هم نمیشد 100% قطعی گفت چون کارت شناسایی یا همچین چیزایی داخل اون کوله پشتی وجود نداشت. خب الان تقریبا میشه گفت دوچرخه احتمالی ان پیدا شده، کتش پیدا شده، کوله پشتیش پیدا شده، اما خود ان الان کجاست؟ هیچ اثری از خودش نیست. لوازمی که پیدا کرده بودن از ان رو میفرستن آزمایشگاه تا مورد بررسی قرار بدن. بررسی چند تا چیز. اولین چیز دی ان ای خود ان. اگر که دی ان ای ان رو روی این لوازم پیدا میکردن خب مطمئن میشدن که بله 100% این لوازم متعلق به انه. از طرف دیگه بگردن ببینن آیا دی ان ای دیگه‌ای هم روی این لوازم پیدا میکنن. اگر که دی ان ای دیگه‌ای پیدا شه میتونه دی ان ای یک شخص مهاجم یا یک شخص دزد باشه و همینطور اینو سرچ کنن ببینن این لوازم چقدر قدیمیه، چند روزه که همینجوری توی فضای سبز ول شده. ان چند روز پیش این لوازم رو گم کرده، پس میتونن اینجوری به یک روز تقریبی هم برسن، در واقع تخمین بزنن که ان از کی دیگه به این لوازم دسترسی نداشته. از اون طرف که لوازم رفته آزمایشگاه تا مورد بررسی قرار بگیره، مثل همیشه دوست پسر ان نیتن میشه مظنون اصلی پلیس. خب ما این رو توی پرونده های جنایی میدونیم، وقتی یک نفر مفقود میشه یا به قتل میرسه همیشه زوم اصلی روی اعضای خانواده و پارتنر عشقی عاطفی طرف هست، حالا و به بعدش دیگه میره شامل دایره دوستان اون طرف میشه. مادر و پدر ان که واقعا آدمای مطرحی بودن و گفتم شهر کوچیک بود، همو میشناختن، میدونستن که اینها خیلی زندگی عالی دارن. ارتباطش با دوست پسرش نیتن هم ارتباط خیلی خوبی بود، اما به هر حال نیتن بیشتر مظنون بود برای پلیس. نیتن رو میارن باهاش صحبت میکنن، نیتن خیلی همکاری میکنه، تمام سوالهای پلیس رو پاسخ میده، حتی داوطلبانه گوشیش رو در اختیار نیروی پلیس قرار میده تا هر پیامی که با ان رد و بدل کرده بودن توی اون چند وقت اخیر یا همون روز پلیس بررسی کنه. حتی حاضر میشه تست دی ان ای بده برای اینکه اگر یه وقت مثلا دی ان ای دیگه‌ای روی لوازم ان پیدا کردن بتونن سریع با دی ان ای نیتن تطابق بدن. یکی دیگه از دلایلی که فشار خیلی زیاد روی نیتن بود چون آخرین نفری بودش که با ان در ارتباط بود اون روز. گفتیم ان به آخرین نفری که پیام زده بود دوست پسرش بود دیگه که اون عکس رو فرستاده بود. پلیس پیام‌هاشون رو بررسی میکنه و میبینه که نیتن درست میگفته. اون موقع بعد از آخرین پیامی که ان براش فرستاده بوده هرچی پیام دیگه زده ان پاسخ نداده، یعنی چند بار دیگه تا ساعت 7:50 شب پیام فرستاده واسه ان، اما تمام این تکست ها بدون پاسخ مونده بود. خانواده ان همراه با آنکلش دست از بررسی بر نمی دارن. از موقعی که مشخص شده بود توی چه منطقه‌ای لوازم ان پیدا شده و احتمال بیشتر ان اونجا بوده، هر روز صبح از خواب پا می شدن، می رفتن اون منطقه رو چک می کردن تا زمانی که نور بود. نور که می رفت بر می گشتن خونه به امید اینکه یک خبری از ان بگیرن یا چیز جدیدی بشنون و باز دوباره فردا صبحش می رفتن و خودشون اون منطقه رو جستجو می کردن.
اطلاعات و عکس دوچرخه ان رو روی کاغذ چاپ کرده بودن، توی کل شهر زده بودن به امید اینکه کسی بتونه اطلاعاتی بهشون بده، کسی ان رو اون روز دیده باشه. حتی اخبار گم شدن ان رو توی فضای مجازی پخش میکنن. اخبارش هم خیلی ترند شده بود، خیلی پیچیده بود. نیتن دوست پسرش توی فیسبوک هر روز آنلاین بود، هر روز پست مفقودی ان رو میذاشت، هر چند دقیقه یه بار، چند ساعت یه بار یه پست جدید آپلود میکرد، چون نمیخواست اخبار گم شدن ان لابلای اخبار دیگه بره پایین و دیده نشه. میخواست اخبارش بالای بالا باشه، برای همه ملکه ذهن همه بشه تصویر ان، و اگر 1% کسی ان رو جایی مشاهده کرده و اطلاعاتی داره بیاد به سرعت بهشون بگه. الان 9 روزه که گذشته، 9 روزه که نیروی پلیس یک عالمه نیرو گذاشته روی این پرونده. سگ‌های جستجوگر با هلیکوپتر، آرمی ملحق شده، همه دارن توی اون شهر دنبال ان میگردن. 9 روزه که خانواده‌اش واقعا خواب درست حسابی نداشتن، غذا نخوردن درست حسابی. دوست پسرش تمام تلاشش رو داره میکنه تا ان پیدا شه و متاسفانه به جز همون لوازمی که پیدا کردن هیچ اطلاعات دیگه‌ای در رابطه با ان در دسترس کسی نیست. بالاخره جواب آزمایش‌های DNA و اثر انگشت روی لوازم ان میاد. اون لوازم همه متعلق به ان بود. آثار DNA ش وجود داشت، اثر انگشتش روی اون لوازم وجود داشت، اما به جز اثر انگشت خود ان یک اثر انگشت دیگه هم روی لوازم پیدا می شد که متعلق به ان نبود. یک اثر انگشتی که روی یک بسته کبریت بود. خود این بسته کبریت پیدا شدنش توی لوازم ان چیز عجیبیه، چون ان سیگاری نبود. عادت هم نداشت که حالاقاتی لوازمش مثلا با خودش کبریت یا لایتر ببره. ویدو اینا هم نمیکشید. پس چرا باید بسته کبریت توی لوازمش باشه؟ به علاوه این که این بسته کبریت یک اثر انگشت جدایی داره، اثر انگشت خود ان اصلا روی این کبریت وجود نداره. پس این داره به نیروهای پلیس میگه این کبریت متعلق به یکی دیگه از 100%. و حالا اینکه چجوری اومده توی لوازم ان خیلی جای سوال داره برای نیروی پلیس. این کشف عجیب کل تئوری پلیس رو به هم میزنه. گفتیم پلیس تا اون لحظه باور داشت که ان توی یک حادثه جونش رو از دست داده و حالا یه جورایی دنبال این بودن که یا جسدش رو پیدا کنن، جسدی که اگر سر خورده مثلا سرش به یه صخره سنگی خورده یا یه جا گیر کرده از شدت گشنگی و سرما و تشنگی جونش رو از دست داده. و یا اینکه اگرم دنبال جسدش نیستن انو در حالی پیدا کنن که یه جا گیر افتاده و به طرز باور نکردنی تونسته که چند روز زنده بمونه ولی به کمک نیاز داره. حالا پیدا شدن یه اثر انگشت دیگه توی لوازم ان کل این تئوری رو میبره زیر سوال. الان یک مظنون توی این پرونده وجود داره. اثر انگشت رو توی سیستم وارد میکنن به امید اینکه شاید قبلا ثبت شده باشه و به نتایج خوبی هم میرسن. قبل از اینکه بهتون بگم اثر انگشت متعلق به کیه، دوست دارم حدس شما رو بدونم. فکر میکنید این اثر انگشت متعلق به یکی از افرادیه که ان میشناختتش و توی پرونده ما به اسمشون اشاره کردیم، یا نه یک آدم ناشناسه؟ برای من کامنت بذارید. بریم ببینیم اثر انگشت متعلق به کیه. بعد از وارد کردن این اثر انگشت به سیستم اسم یک مرد 27 ساله میاد بالا به نام مایکل پنهاوس. مایکل الان شده مظنون اصلی این پرونده مفقودی ان و کلی سوال توی ذهن خانواده ان و دوست پسرشه که این مایکل اصلا کی هست؟ با ان چی کار داشت؟ آیا این دوتا همو میشناختن؟ چرا باید اثر انگشتش روی لوازم ان باشه؟ آیا مایکل دلیل مفقود شدن انه؟ اگر آره چی به سر ان آورده؟ ان رو کجا قایم کرده؟ چی کار کرده با ان؟ آیا امکانش هست که ان زنده باشه و یه جا حبسش کرده باشه؟ مایکل رو به سرعت دستگیر میکنن و الان خانواده ان خیلی امیدوارن. امید دارن که این مایکل ان رو دزدیده، یه جا پنهانش کرده، حالا برای اینکه یا یک سری اعمال جنسی و تجاوز روی ان انجام بده و یا اینکه یک دزدی واسه چیزهای مالی، مثلا میخواد باج مالی بگیره.
بازجویی از مایکل شروع میشه. پلیس شروع میکنه سوال پرسیدن از مایکل. میگه که ان کجاست؟ آیا از ان خبر داری؟ عکس ان رو جلوش میذارن، میگن آیا این دختر رو تا به حال دیدی؟ چه اطلاعاتی ازش داری؟ چرا اثر انگشت تو روی لوازم ان وجود داره؟ اما مایکل تمام مدت ساکت بود. نه تو چشم نیروهای پلیس نگاه میکرد، نه حرفی میزد، نه حتی با سرش ایما اشاره‌ای میکرد، نه یه آره‌ای، نه هیچی. معلوم بود که خیلی از طریق بازجویی با این آدم نمیتونن ازش اطلاعاتی بکشن بیرون. چندین و چند ساعت نیروی پلیس هی این سوالات رو تکرار میکردن، لوازم ان رو به مایکل نشون میدادن، عکس ان رو نشون میدادن، اما مایکل اصلا انگار لال بود، هیچ حرفی نمیزد. پس نیروی پلیس شروع میکنن به بررسی کردن زندگی مایکل، اینکه اصلا مایکل کی هست، چه گذشته‌ای داشته. اطلاعاتش رو از دیتابیس میگیرن. مایکل یک مجرم جنسی بود. اون توی سال 2010 به 2 دختر نوجوان تجاوز کرده بود. حالا داستان از چه قرار بوده؟ سال 2010 مایکل میره توی یک نایت کلابی و 2 دختر رو میبینه. توی اون کلاب براشون مزاحمت ایجاد میکنه، آزار کلامی بهشون میرسونه، تلاش میکنه که لمسشون کنه بدون اینکه اون 2 دختر راضی باشن از این لمس کردن، از اینکه این آدم داره باشون ارتباط برقرار میکنه. چند بار بهش تذکر میدن اما این آدم به مزاحمت‌هاش و آزارهای جنسی و کلامیش ادامه میداد. برای همین اون 2 دختر سریع بانسرها رو صدا میکنن. بانسرها مایکل رو به سرعت از نایت کلاب بیرون میکنن و بهش میگن که حق نداری امشب رو وارد این نایت کلاب شی. ولی مایکل بیخیال نمیشه. اینکه از نایت کلاب پرتش کرده بودن بیرون براش خیلی سنگین بود، بهش برخورده بود و گیر داده بود که الا بلا من با این 2 دختر کار دارم. اونورتر کمین میکنه، پشت یه ماشینی قایم میشه، انقدر وای میسته تا بعد از چندین دقیقه این 2 دختر از کلاب میان بیرون. آروم تعقیبشون میکنه. توی یک خیابونی که خلوت بود، کسی از اونجا رد نمیشد، نور خیلی زیاد نبود، به این 2 دختر حمله میکنه. دستهاشون رو میبنده، به صورت واقعا وحشیانه‌ای به این 2 دختر تجاوز میکنه و بعد فرار میکنه. این 2 دختر به سرعت بعد از این تجاوز میرن اداره پلیس، گزارش این تجاوز رو میکنن، مشخصات مایکل رو میدن و خیلی سریع میتونن مایکل رو دستگیر کنن. وقتی اون شب مایکل رو میارن توی پلیس استیشن، میفهمن که مایکل خیلی همهای یه میزان خیلی زیادی از مواد مخدر رو مصرف کرده بود. اصلا تو حال خودش نبود، اصلا جوری نبود که بتونن اون لحظه باش بازجویی کنن. فرداش که یه ذره حالش بهتر میشه و بازجویی ها رو باش آغاز میکنن، بهش میگن که چرا به این 2 دختر تجاوز کردی؟ حرف عجیبی میزنه. میگه من به این 2 دختر تجاوز کردم چون همیشه دلم میخواست بدونم تجاوز به یک نفر چه حسی داره. من خیلی وقت بود که این فانتزی رو توی سرم داشتم که به یکی تجاوز کنم. خیلی واقعا فانتزی عجیبیه. توی بررسی های بیشتر میفهمن که مایکل چندین و چند سال درگیر اعتیاده، چندین بار به خاطر سرقت دستگیر شده و هر بار آزادش کردن. دلیل اصلی این سرقت‌هاش هم این بود که بتونه پول لازم برای اعتیادش رو فراهم کنه. چند بار هم سابقه خودکشی داشته اما موفق نشده بوده جون خودش رو بگیره. هی موقت توی بیمارستان‌های روانی بستریش کرده بودن و بعد از چند وقت دوباره اومده بود بیرون. توی دادگاهاش وکیلش تمام این مشکلاتش رو مطرح میکنه. میگه موکل من مشکل روانی داره، موکل من معتاده، نباید بره زندان، این آدم باید بره به یک مرکز روانی. همینطور یه سری مدارک پزشکی نشون میده که میگه مایکل بهره هوشیش پایینتر از میزانیه که به سنش بخوره. در واقع اون بهره هوشی یک انسان بالغ رو نداره، با این که بالغه. بهره هوشیش مثل یک نوجوونه. اما در نهایت بهش 12 سال حکم میدن برای این 2 تجاوز. بعد از گذروندن 2/3 از حکمش، برای آماده شدن و ورود مجددش به جامعه باید مابقی حکمش رو به جای زندان توی یک بیمارستان روانی میگذروند.
ببینید توی بعضی از کشورها زندانی‌ها وقتی دوران محکومیتشون تموم میشه میرن به یک اجتماعی، میتونم بگم میرن به یک محیطی که توی اون محیط آماده میشن برای اینکه حالا وارد دنیای واقعی شن. شما فرض کنید یک آدمی 10 سال 20 سال 30 سال توی زندانه. خب توی این چندین سال خیلی تغییرات توی دنیا به وجود اومده. درسته که اون آدم مجرم بوده، یک جرمی انجام داده و افتاده زندان، اما دلیل روانی داره. خیلی وقتها وقتی شما یهو بعد از چندین و چند سال وارد دنیایی بشید که اصلاً باهاش آشنا نیستید، خب مخصوصاً الان ما دیدیم تکنولوژی خیلی سریع داره پیشرفت میکنه. یعنی خود ما یک ماه اگر یه اپلیکیشنی رو باز نکنیم میبینیم یک عالمه آپدیت داده، محیط اون اپلیکیشن عوض شده. خب این واقعیت دنیای ماست و ما اگر متوجه این موضوع نمیشیم، چون داریم هر روز توی این دنیا زندگی میکنیم. اما یک شخصی که داخل زندانه، از آدم‌ها، از جامعه، از تک دوره، وقتی یهو وارد محیط میشه این تفاوت رو قشنگ میفهمه و اذیتش میکنه و توی خیلی از کیس ها این افراد یا خیلی افسرده میشن یا حتی به پوچی میرسن، احساس میکنن خیلی از دنیا عقب موندن و میل به خودکشیشون زیاد میشه و یا دوباره میل به جنایتشون میره بالا. واسه همین خیلی از کشورها اومدن یک سیستمی آوردن این وسط که زندانی چند ماه یا چند سال آخر حکمش رو بره توی اون جامعه بگذرونه برای اینکه آماده شه وارد دنیاشه با آدم‌های معمولی. توی کیس های نادری مثل کیس مایکل که از ابتدا مشکلات روانیش رو داشتن نشون میدادن، میگفتن این آدم درگیر اعتیاد، این آدم ذریع‌پوشی پایینی داره، به جای اینکه وارد اون جوامع معمولی بکننش بهش حکم داده بودن که باید بره بیمارستان روانی و تحت درمان قرار بگیره. حالا کدوم بیمارستان میفرستنش؟ همون بیمارستانی که لوازمش نزدیک اونجا پیدا شده بود و ما ازش یکم عقب‌تر صحبت کردیم، گفتیم یک رستوران عمومی داشت، نیروی پلیس فکر میکرد شاید رفته از رستوران اونجا غذا خورده. مجدد برگردیم به اتاق بازجویی. یک روز کامل دیگه هم با مایکل صحبت میکنن اما همچنان ساکت بود و هیچ چیزی نمیگفت. نیروی پلیس الان فهمیده که خب مایکل توی اون بیمارستان روانی بوده، حکم داشته که چند سال رو اونجا بگذرونه. پس اگر این آدم خارج شده باشه از اون بیمارستان روانی، روی برگه خروج اسمش ثبت شده. میرن سراغ اون بیمارستان و از مدیریت اونجا میخوان که این برگه خروج افراد رو نشون بدن، اما میبینن که نه، تو برگه خروج هم اسم مایکل ثبت نشده. یعنی اصلا اون روزی که اعلام مفقودی ان شده مایکل تو بیمارستان بوده چون خروجی نکرده. میگن میریم خونش رو میگردیم، شاید توی خونش خبری باشه. خونش رو هم مورد بررسی قرار میدن اما نه، تو خونش هم هیچ چیزی نمیتونن پیدا کنن. بالاخره بعد از چند روز مایکل اعتراف میکنه که توی مفقود شدن ان دست داشته. میگه من به ان حمله کردم، بهش تجاوز کردم، کشتمش و بدنش رو یه جا مفقود کردم. خب یه دوگانگی اینجا وجود داره برای پلیس. از یه طرف اثر انگشت مایکل روی لوازم ان وجود داشته. این دو نفر هرگز هم از قبل ملاقات نکرده بودن که بگیم مالی شناختی از هم داشتن. از اون طرف مایکل از اون مرکز روانی خروج نداشته. پس داستان چیه؟ بهش میگن کامل جزئیاتو بگو و ما هم میخوایم بریم تا جزئیاتو بیشتر بدونیم. مجرمای جنسی محکوم شده توی مراکز روانپزشکی در هلند وقتی تحت درمان قرار میگیرن باید خارج از مرکز هم نظارت دائم داشته باشن، اما به دلیل قوانین حفظ حریم خصوصی مایکل اجازه داشت از این واقعیت که اون یک مجرم جنسیه و چنین حکمی گرفته خودداری کنه. میتونست هویت خودش رو پنهان کنه و حتی میتونست گاهی تا زمانی که رفتار خوب داره از خودش نشون میده از اون مرکز خارج شه، اما تحت نظارت، نه اینکه همینجوری برای خودش بره. از اونجایی هم که مایکل توی دوران محکومیتش تو زندان یا حتی توی اون بیمارستان روانی هیچ وقت رفتار خشونت‌آمیز یا تهدیدآمیز و بدی نشون نداده بود، اون مرکز مایکل رو تهدیدی برای جامعه نمیدونست و بهش اجازه میدادن که هر از گاهی بدون نظارت مرکز رو ترک کنه.
اون روز هم مایکل مثل خیلی از وقتهای دیگه که چند ساعت از اون مرکز میزد بیرون و بعد برمیگشت، به نگهبان اونجا میگه که من میخوام بزنم بیرون، یه بهانه میاره برای کار الکی و زود برمیگردم. اون نگهبانم بهش اجازه میده. اون نگهبان تنبلی میکنه و خروج مایکل رو ثبت نمیکنه. برای همین نیروی پلیس میدید که مایکل خروجی نداشته از این بیمارستان. مایکل میزنه بیرون. بعد از چند قدم راه رفتن ان رو میبینه. خودش میگه رفتم جلو باهاش صحبت کنم اما بحثمون شد. ولی من خیلی این قسمت از اعترافاتش واسم قابل قبول نیست. تو چه صحبتی با یک غریبه داری که میخواد منجر به بحث شه؟ جز اینه که تلاش داشتی براش مزاحمت ایجاد کنی، اونم با اون سابقه ای که داشتی. قطعا ما میتونیم تصور کنیم رفته مزاحم ان شده، ان مایل نبوده باهاش صحبت کنه، بهش گفته مثلا برو منو تنها بذار و این باعث یه بگو مگویی بینشون شده. طبق گفته خود مایکل، یکم که از این بحثشون بیشتر میگذره، ان بهش میگه ببین اگر که نری، اگر منو اینجا تنها نذاری، من با پلیس تماس میگیرم. اسم پلیس که میاد، مایکل میترسه. یه چاقو هم همراهش بود. خیلی واقعا عجیبه، یک آدمی که مجرمه و توی بیمارستان روانی الان هست، چطوری میتونه با یک چاقو خیلی راحت از اون مرکز بزنه بیرون؟ به هر حال چاقو رو به ان نشون میده و تهدیدش میکنه. بهش میگه که حق نداری جیغ بزنی و نمیذارم که با پلیس تماس بگیری. گوشیتو بده به من. گوشی ان رو ازش میگیره، لوازمش رو میگیره، گوشیشو میندازه زمین، چند بار با لگد به اون گوشی ضربه میزنه، گوشی کاملا تیکه تیکه میشه، خراب میشه. خب حالا خیالش راحت شده که دیگه ان نمیتونه با پلیس تماس بگیره. بعد از این کار ان رو هل میده زمین، بهش حمله میکنه و شروع میکنه بهش تجاوز کردن. همون موقع ان صدایی میشنوه و میفهمه یه دوچرخه سوار داره انگار از اون نزدیکی‌ها رد میشه. شروع میکنه به فریاد زدن و درخواست کمک. مایکل برای اینکه ان رو ساکت کنه، با اون چاقویی که دستش بود در حالی که داشت به ان تجاوز میکرد، چندین و چند بار بهش ضربه میزنه و متاسفانه ان بر اثر ضربه های زیادی که بهش وارد شد، خونریزی شدید، جونش رو از دست میده. مایکل بدن ان رو میکشه میبره یه جنگل مانندی بود، میکشه میبره اونجا که خیلی حالا دیگه توی راه نباشه و یه سری برگ و گل و اینا میریزه روش. ولی بعد از چند دقیقه پشیمون میشه، باز برمیگرده به صحنه‌ای که جسد رو پنهان کرده بود، با فکر به این که خب یه باد بیاد این برگا میرن اونور و جسد مشخص میشه. همون اطراف زمین رو میکنه، یه قبر کم عمق درست میکنه، بدن ان رو میندازه توی قبر، روش گل میریزه، لوازم ان رو بر میداره، از توی لوازمش اون چیزایی که نیاز داشت و واسه خودش کالکت میکنه و بقیه لوازم رو توی نقاط مختلف با چندین متر فاصله رها میکنه. برای همین نیروی پلیس لوازم ان رو هی توی روزهای مختلف پیدا کرده بود. اگه یادتون باشه اول یه روز کدش رو پیدا کرده بود، بعد دوچرخه رو پیدا کرده بود، بعد کوله پشتی، هی توی روزهای مختلف، چون اینا با فاصله افتاده بودن و همشون یه جا نبودن. مایکل نمیفهمه که کبریتش از جیبش افتاده بود قاطی لوازم ان. حتی بعدها خانواده ان به نیروی پلیس میگن ان یک گردنبند و یک جفت گوشواره طلا داشت که اینا همیشه همراهش بود. دیدید بعضیا انگشتر یا گردنبند یا گوشواره های خاصی دارن که از جنس طلاه و همیشه چندین و چند سال اینها رو میپوشن. ان هم همین جوری بود، ولی هیچ اثری از این گوشواره و گردنبندش نبود که خیلی هم براش عزیز بود. اینا رو هیچ وقت خودش جدا نمی‌کرد. خانواده‌اش میگن روزی که تا در خارج میشد ما دیدیم که اینا رو پوشیده. از مایکل میپرسن این گوشواره و گردنبند رو کجا گذاشتی؟ اونا رو چیکار کردی؟ و مایکل میگه نمیدونم، یادم نمیاد با اونا چیکار کردم. هرچی ازش سوال میپرسن میگه نمیدونم. ولی خب بازم ما میتونیم حدس بزنیم احتمال زیاد برده اونا رو فروخته تا بتونه یک پولی برای خودش پیدا کنه که حالا مواد بکشه یا هر کار دیگه ای، چون مایکل عادت داشته توی هیستوریش بوده دزدی. حالا وقتشه که نیروهای پلیس جسد ان رو پیدا کنن، مورد بررسی قرار بدن و در نهایت هم جسد رو به خانواده‌اش تحویل بدن. میرن به اون منطقه‌ای که مایکل گفته بود آره فلان جا من جسد رو خاک کردم. نیرو میبرن اونجا، شروع میکنن به گشتن، به کندن، اما هیچ جسدی پیدا نمیکنن.
یک عالمه میگردن میکنن، هیچی. دوباره برمیگردن پیش مایکل، میگن ما اون منطقه رو گشتیم ولی هیچ جسدی اونجا وجود نداشت. داستان از چه قراره؟ مطمئنی به ما راستشو گفتی؟ و مایکل اونجا میگه که واقعیت نه، من یه دروغی گفتم، یعنی یه جای داستانم دروغ بود. من ان رو اونجا خاک کردم اما فرداش باز دلم آشوب بود. احساس کردم اگر ان همون مناطق همون اطراف زندگی کنه خیلی سریع اطرافیان و نیروی پلیس به جسدش میرسن. واسه همین فرداش رفتم ماشین مادرم رو قرض گرفتم، جسد ان رو انداختم توی ماشین و بردم توی یک منطقه دیگه، اونجا خاک کردم. بعد از اینکه این خاک کردن تموم شد، ماشین مادرم رو بردم کامل کارواش شستم، ماشینش رو بهش تحویل دادم و خودم برگشتم به اون مرکز روانی. نیروی پلیس بهش میگن اوکی، ما میریم اون منطقه رو بررسی میکنیم، اما اگر این بار دروغ گفته باشی به ضرر خودته، چون تو داری نیرو و انرژی و هزینه پلیس رو حروم میکنی و برات توی دادگاه بد تموم میشه. میرن به اون منطقه و این بار جسد ان رو پیدا میکنن. تا قبل از پیدا شدن جسد تمام مدت خانواده و دوست پسرش انتظار داشتن که شاید از اونجایی که مایکل خیلی آدم دروغگوییه 1% دروغ گفته باشه، ان همچنان زنده است و یه جا اون رو زندانی نگه داشته. اما الان دیگه نیروی پلیس جسد ان رو پیدا کرده بودن و نمیشد این حقیقت تلخ رو انکار کرد. ماشین مادر مایکل رو مورد بررسی قرار میدن. درسته که مایکل ماشین رو برده بود کارواش، اما آثار خون و DNA هنوز توی ماشین وجود داشت. ولی پلیس نتونست باقی مونده گوشی، تیکه های گوشی ان و چاقویی که مایکل باهاش ان رو کشته بود رو پیدا کنه. وقتی ازش میپرسن گوشی ان رو چی کار کردی؟ میگه یادم نیست کجا انداختمش. میگن اون چاقویی که باهاش ان رو به قتل رسونده بودی و چی کار کردی؟ بازم میگه یادم نیست. دادگاه‌های مایکل آغاز میشه. 2 تا بحث مطرح بود. دادستانی میگفت این قتل عمده، اما وکلای مایکل میگفتن این قتل از قبل برنامه ریزی شده نبوده. مایکل هم خودش توی دادگاهاش ادعا میکنه که من اون روز قصد کشتن ان رو نداشتم و فقط موقعی باهاش درگیر شدم شروع کردم بهش چاقو زدن که ان تلاش میکرد که فریاد بزنه و درخواست کمک کنه. خیلی عجیبه، شما یک نفر رو کشتی چون داشت درخواست کمک میکرد، چون داشتی بهش تجاوز میکردی. توی دادگاه این موضوع رو مطرح میکنن که این آدم در حالی که داشت دوران حبسش رو میگذروند برای تجاوز به 2 تا دختر، جنایتی شبیه به همین جنایتی که روی ان انجام داده، زندانی شده بوده. این آدم برای جامعه خطرناکه، اما در نهایت دادستانی نمیتونه ثابت کنه که مایکل قصد قتل رو از قبل داشته، یعنی اون روز از اون مرکز روانی به قصد اینکه یکی رو بکشه زده بیرون. خب اثبات این موضوع واقعا هم سخته. اون به قتل غیر عمد محکوم شد و 28 سال زندان بهش دادن. خانواده ان به خاطر آسیب‌های روانی خیلی زیادی که در طی این پرونده بهشون وارد شده بود از مایکل شکایت میکنن. $137,000 غرامت میگیرن. حتی روی حکمی که به مایکل داده بودن خانواده ان شکایت میزنن، میگن که این آدم اصلا حکم منصفانه‌ای نگرفته، این آدم باید حبس ابد میگرفت، باید تا ابد توی زندان میموند. الان خیلی راحت بعد از 28 سال میتونه دوباره از زندان بیاد بیرون و به جامعه برگرده. اما متاسفانه شکایتشون به جایی نمیرسه. وزیر دادگستری توی یک مصاحبه اعتراف کرد که دولت هلند نتونسته جامعه رو ایمن نگه داره. اما خب این اعترافات و مصاحبه ها برای خانواده ان دختر نمیشه. پرونده امروز به اتمام رسید. من این پرونده رو انتخاب کردم کاور کنم چون تلاش نیروی پلیس برای پیدا کردن ان واقعا برای من قابل تحسین بود. واقعا لذت بردم. جالب بود که حتی توی امن‌ترین شهرها هم ممکنه جنایت‌های فجیع و کاملا بی‌دلیل اتفاق بیفته. منظورم از بی‌دلیل اینه که ان قاتلش رو نمیشناخت، هیچ مشکلی مثلا با اطرافیانش نداشت. خب خیلی از قتل‌ها رو ما میبینیم دلیل اتفاق افتادنش به خاطر درگیری که بین آدم‌ها هست، اما این 2 نفر اصلا همون ندیده بودن.
و چقدر دنیای ناراحت کننده ای داریم که به عنوان یک خانم حتی توی امن‌ترین شهرها، امن‌ترین کشورها هم باید احساس خطر کنیم، باید همیشه مراقب باشیم. یک بنای یادبود میزنن برای ان و به یاد همه کسانی که جون خودشونو توی اون شهر از دست دادن. هر روز آدم‌ها میرن، گل میذارن، تبدیل شده به یک بنای تاریخی، شمع روشن میکنن و در انتها قتل ان واقعا قابل پیشگیری بود. اگر اون روز مایکل از اون بیمارستان روانی نمیزد بیرون، اگر که به راحتی بهش اجازه خروج نمیدادن، اگر یک مقدار مسئولیت بیشتری اون بیمارستان قبول میکرد، شاید تا به امروز ان زنده بود و داشت یک مسیر دیگه رو توی زندگیش طی می‌کرد. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید دعوتتون میکنم دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر فراموش کردید ویدیو رو لایک کنید، لایک باتن رو بزنید و مراقب خودتون باشید، چون دوست دارم تو پرونده های بعدی سر حال و سالم ببینمتون. بدرود.